حتی صدای گریه بعضی رو آسمون رسون، رقیه که تو دامنه، رقیه که تو دامنه، هم صحبت سر تو بود، هم صحبت سر تو بود، یه جورایی نازت میکرد انگار که مادر تو بود، انگار که مادر تو بود. نمیدونم دختر تو چطور نگاش کرده بودی، فقط میگم که با چشات انگار صداش کرده بودی.